سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. یک سیستم چوکات نامه داریم که ما می‌خوایم که انالایز کنیم که در قدم اول یک چوکات شکل Asymmetrical است یا غیر متناظر است که ما نمیتونیم که از 2D فریم استفاده کنیم. شکل irregular shape داره یا irregular frame است که شکل نامنظم داره که شما میتونید که یا از طریق گرید استفاده کنید یا از طریق بلانک استفاده کنید. اختیار باز شماست که از بلانک استفاده میکنید یا از گرید اونلی. میشه که در این سوال ما از بلانک استفاده کنیم. قبل از اینکه از تمپلیت بلانک استفاده کنیم شما میتونید که از initialize model for defaults with units یا سیستم واحدات تعیین کنیم. به نظر به سوال ما هم تون فورس مترس انتخاب میکنیم. بعدا بالای بلانک کلیک میکنیم. وقتی کلیک کردین براتون دو ویو دیدید نشون میده که میشه که یکی از شما آف کنیم. بعد شما در روی اسکرین یک رایت کلیک کنید دیگه مجبورید که ادیت گرید دیتا برش میشه که مجبورید که مودیفای شو سیستم. وقتی که مودیفای شو سیستم گفتیم به این شکل شما میتونید که از این قسمت برش بگین که سیستم نو مثلا شما میخواین که چطور که شما میتونید که مثلا گریدو را هم در ایکس دایرکشن هم در وای دایرکشن هم در زد دایرکشن اد کنین هم دیلیت کنین. طریقه ساده‌ای است که شما میتونید که گرید لاین یا خطوط کمکی رو شما از این قسمت معرفی کنین. برای سافیر شما میشه که برش بگین که کویک استارت. در قسمت شما میشه که برش بگین که نمبر اف گرید لاین خطوط کمکی یا گراف خطوط x دایرکشن در y دایرکشن یا در z دایرکشن. سیستم ما در مستوی x و z قرار داره. پس y دایرکشن یک میگیریم و x دایرکشن که از به هر قسمتی که شما نود دارین یعنی خطوط عمودی بالای مستوی افق شما به هر جایی که نود دارین به استقامت نود خطوط کمکی را ارتباط میدین یا گرید لاین ها را. به این اساس یکی در شروع اتکا یکی در قسمتی که شکستگی ما داریم در ختم شکستگی و یکم در اتکای انجامی از طرف چپ براسل داریم. پس سه گرید لاین ما در محور x داریم. در محور y یک است و در محور z دایرکشن هم یک خط موازی با مستوی افق در قسمت اتکا یکی در شروع نوت یکم در ختم نوت. در این قسمت شما میشه که بگویید که در محور z هم ما سه گرید لاین داریم. پس سه برش یعنی گرید اسپیسینگ فاصله گریدا در x دایرکشن که از هم فواصل فرق میکنه. در y دایرکشن خب برش یک میگیریم چون خود سیستم دو بودی است و در مستوی x قرار داره. پس یک میگیریم و در z دایرکشن فاصلهش سه گرفتم و چون هر دویش بین هر دو گرید لاین ها فواصل مختلف از نظر به سوال پس این ما در حالت خودش میمونیم و مبدایش هم 0 0 خود سیستم میگیریم. بعدم باش میگیم که اوکی. وقتی که شما اوکی گفتین شما میتونید که بالای اسپیسینگ کلیک کنین. وقتی که اسپیسینگ کلیک کردین دیگه قسمت میشه که وای این قسمتی که میله به شکل مایل آمده این شما فاصلهش نظر به شکل می‌کنید که 2 متر است. بعد در باکس دیگه کلیک میکنید و فاصله از چقدر است 4 متر است. این انتخاب میکنید و بعد در واید گرید دیتا ما چیزی نداریم چون سیستم دو بودی است و در زید دایرکشن که است در زید دایرکشن که زید یک است از طرف پایین به بالا ما قیمت میتیم که قیمت اول ما 2 متر است و قیمت دومی ما که است 1 متر است. به این اساس کلیک میکنید بعد برش میگین که اوکی. وقتی که اوکی گفتین باز هم یک اوکی برش میگین. وقتی که اوکی گفتین براتون همون گرید لاین یا خطوط کمکی که شما میتونید که مطابق از شما جیومتری استراکچرتون ترسیم کنین براتون ترسیم شد. حالا میشه که شما مستوی x زیر انتخاب کنین یا x انتخاب کنین. با این اساس شما میتونید که سیستمتون همین چوکات نامتون ترسیم کنین. از کماند کویک درا فریم کیبل یا درا فریم کیبل استفاده کنیم. به شکل ساده میتونیم که از کویک درا فریم کلیک کنیم. در یک قسمتی از میله که ما ضرورت داریم یک کلیک دیگه قسمت میکنیم. نظر به شکل ما یک میله دیگه قسمت داریم و یک میله دیگه هم دیگه قسمت داریم و بین ترتیب اینجا سعی کنیم چنج ما تقاطع داریم این میله رو براتون سر تا آخر تا نشون میدم. چون که از کویک درا فریم شما در هر قسمتی که گرید تقاطعش یعنی خط عمودی افقی نقطه ارتباطی داره پس در این قسمت براتون ترسیم میکنه. پس ما از کماند set select mode انتخاب میکنیم. همین میله که ما اینجا وضع کردیم این را پاک میکنیم delete. حالا ما از کماند درا فریم استفاده میکنیم. یک کلیک از این قسمت تا به این قسمت ارتباط میدیم. بعدا یک رایت کلیک میکنیم و بعدا یک
کلیک از این قسمت تا به قسمت آخر، چون 1 میلی مستقیم ما داریم. پس یک رایت کلیک و بعدن این میشه که ما کلوز کنیم. بعدن شما میتونید که بالای ست سلکت مود کلیک کنید. حال از این بابت شما میتونید که در قسمت نظر به شکل اردو اتکا دینی دو قسمت ما اتکای سخت داریم. اگر شما خواسته باشین که نامای از این نودا را پیدا کنید، شما میتونید که بالای ست دیسپلی آپشن کلیک کنید. وقتی کلیک کردین شما میشه که بگوین که جوین لیبل اپلای اوکی، جوینت ها رو براتون نشان میده. اتکای سخت در نود 1 و نود 6 مدل داریم. هر دوش ما سلکشن میگیریم. وقتی که سلکشن گرفتین اساین مینو میم، در اساین مینو در جوین در رسترین میم، در رسترین کامند شما بالای اتکای سخت کلیک میکنید و بعد باش میگید اوکی. شکل هندسی سیستم ترتیب شد. از این بابت ما بار متشریک داریم و قوی فوقی داریم. بار متشریک در قسمت ما عمود بالای میله و عمود بالای مستوی افق داریم که در این اساس بار متشریک زیره قبل از اینکه ما آساین کنیم وزن ذاتی سیستم ما صفر میکنیم که نظر به لودی که ما برش میکنیم یا لودینگی که برش ما معرفی میکنیم نظر به این برای ما ایره انالایز کنه. به خاطر پیش از این اسکیپ میدونید شما میند دیفاین لود پترن. در لود پترن سلف ویت مولتیپلایر مثل سواله قبلی واره ایره صفر میگیریم برش میگیم که مودیفای لود پترن و بعد برش میگیم اوکی. وقتی که اوکی گفتین سلف ویت مولتیپلایر خود وزن ذاتی از صفر شد. پس حالا صرف از سر مو وزن خارجی که برش یا وزن یا لودینگ که برش ما معرفی میگیم نظر میبرید انالایز. حالا این قسمت شما سلکشن میگیرید اساین مینو مین، در اساین مینو فریم لود، در فریم لود بالای دیستریبیوتد کلیک میکنید. در قسمت لود پترن ادیت میگیرین، کوردینیت سیستم گلوبال میگیرین، گراویتی و ای. چون به این اساس شما که گلوبال اکسس دارین دیگه لوکال اکسس دارین. در قسمت گلوبال اکسس منطبق از بالای گلوبال اکسس منطبق از بالای لوکال اکسس یا هم جهت گراویتی است. پس در قسمت اگر شما گراویتی بگیرین یا اگر گراویتی پروجکتد بگیرین یا اگر زاید دایرکشن بگیرین یا اگر زاید پروجکتد بگیرین تفاوت نمیکنه. صرف در قیمتی که وقتی که شما اینجا اساین میکنین تفاوت نه. که در قسمت در کوردینیت سیستم شما میتونید که لوکال و گلوبال بگیرین، که گلوبال اکسس و لوکال اکسس. اگر شما گلوبال بگیرین در قسمت اگر گراویتی بگیرین، اگر مقدار زیر فرض مثال نظر به سوال مکس 6 تن فورس بر متر رسید انتخاب میگیرین باش میگین که اپلای. اگر اپلای گفتی براتون 6 تن فورس براتون اساین کرد. اگر این شما نگیرین این باش بگین که دیلیت اگزیستنت لود، میره پس باش بگین که ریپلیس یا دیلیت بگین، ایره بگین که اوکی. ایره شما سلکشن بگین پس اساین بگین در فریم لود، در فریم بگین در قسمت برش بگین که دیلیت اپلای بگین اوکی. لود براتون پاک میکنه. ایره با سلکشن بگیرین اساین فریم لود دیستریبیوتد میاد در قسمت. اگر شما باش بگین که اد یا ریپلیس فرق نمیکنه، اگر باش بگین که اد تو اگزیستنت لودز یا ریپلیس فرق نداره. اگر شما اینجا آل برش اگر گلوبال بگیرید و گراویتی را تبدیل به زاید دایرکشن کنید، اینجا شما برش مقدار برش منفی 6 وضع میکنید. حالا با اگر برش بگید اپلای جهتش هم جهت از این نشان میده، چرا که جهت مثبت زاید اکسس به طرف بالاست. پس ما ناگزیر هستیم که منفی باشه. به عین ترتیب اگر شما این سلکشن بگیرین اساین فریم لود دیستریبیوتد آل برش میگیم که ریپلیس بار لودینگ که ما کردیم میره برام پاک میکنیم، دیگه لودینگ برش میکنیم میره بالای زو ریپلیس میکنه. با این اساس شما میتونید که در کوردینیت سیستم بشه که اگر شما لوکال بگیرید در لوکال هم اینجا براتون 1 2 3 براتون نشان میده. یک کس نمایندگی از x دایرکشن است، دو کس نمایندگی از z دایرکشن است و سه کس نمایندگی از y دایرکشن است. حالا اگر ما خواسته باشیم که در محور در لوکال اکسس از این سیستم خود میله ما خواسته باشیم که عمود بالای مستوی افق ما لود اساین کنیم، پس ما ناگزیر هستیم که دور انتخاب کنیم. وقتی که دور انتخاب کردی حالا جهت از این اگر ما مثبت 6 بگیرم، حالا سعی کنین اگر ما مثبت 6 بگیرم اپلای بگویم جهتش از طرف پایین به بالا میره، چرا که جهت مثبت از این از طرف پایین به بالا است. اگر شما خواسته باشید که لوکال اکسس شما ببینید میشه که شما اول کلوز بگین در قسمت بیاین بالای ست دیسپلی آپشن در قسمت باش ببینید که لوکال اکسس براتون نشان میده اپلای و اوکی. حالا شما ببینید که هر میله از خود لوکال اکسس مشخص خود داره که x دایرکشنش است، z دایرکشنش است. داله که z دایرکشنش یا x دایرکشنش منطبق بالای گلوبال اکسس نیست. بین ترتیب از این قسمت هم بین ترتیب از ای زاید دایرکشنش است و ای اکس دایرکشنش است. پس به این اساس اگر شما خواسته باشین که بالای از این میله
از طرف بالا و پایین باشه، پس نظر به لوکال اکسس ازی شما میشه که اساین بگین، فریم بگین، دیستریبیوتد شما میشه لوکال بگین. لوکال زائد دایرکشن 2 است، پس میشه که جهت زیر مخالف جهت زیر بگیرین، باش بگین که -6، پس میشه که باش بگین که اپلای و حالا نظر به سوال ما این بار متشر هم اساین. حالا اگر شما خواسته باشید بار متشر شما عمود بالای لوکال اکسس شما داشته باشید، این سلکشن میگیرین، اساین میگین، فریم لود، دیستریبیوتد دیگه قسمت لوکال انتخاب میگیرین، زائد دایرکشن انتخاب است، پس برش میگی که -4 تن فورس بر متر، اپلای و اوکی. اگر دیگه قسمت اگر شما اگر انتخاب کنین، اساین بگین، فریم لود بگین، دیستریبیوتد اگر شما گلوبال بگیرین و اگر باش بگین که مثلا در زائد دایرکشن یا در گراویتی بگیرین، حالا اگر بگین که اپلای ای برتون ایرا مثبت بگیرین که جهتش به طرف پایین باشه، این سلکشن میگیرین، اساین، فریم دیستریبیوتد دیگه قسمت برش مثبت انتخاب میکنین، اپلای و اوکی، جهتش به طرف پایین برتون شما. داله که ما نظر به سوال ما بار متشع عمود بالای لوکال اکسس است، پس این انتخاب میکنین، اساین، فریم لود، دیستریبیوتد بار متشر اینجا برش لوکال انتخاب بگیرین، دور انتخاب میگیرین که نظر به میوار زائد لوکال شود و مقدارش برش میگه که -4 و برش میگه که اپلای و اوکی. نظر به سوال ما این قسمت هم ترتیب شد. از این بابت یک قوی افقی شما در این قسمت دارید. این قسمت شما میتونید که راستن بالای جوینت کلیک کنید، در قسمت یا ختم گادرتان بگیرید یا در ختم پایتان بگیرید، یا با این شکل میتونید که بالای جوینت کلیک کنید، اینجا در اساین بگین، اینجا باش بگین که جوینت لود، اینجا باش بگین فورسز و اینجا باش بگین که در ایکس دایرکشن مقدارش مثلا مقدارش ما داریم 6 تن فورس، پس میشه که چون جهتش مخالف محور ایکس است، پس میشه باش بگین 6 بگین و بعد باش بگین که اپلای و اوکی. حالا 6 هم براتون منفی. حالا شما میشه که ست دیسپلی آپشن به نودا را آف کنیم. یک قسمت میشه که دیگه بین باش بگین که لیولز جوینت آف کن، اپلای اوکی. باید ترتیب لوکال اکسس هم براتون آف کنه. حالا میشه باش اپلای بگین اوکی. حالا اگه شما خواسته باشین بار منتشره و پوینت لود یک جای ببینین، دیسپلی مین، دیسپلی شو لود اساین، فریم، یک قسمت باش بگین که اپلای و اوکی. حالا براتون هم بار منتشره براتون نشون میده و هم دیگه قسمت براتون خوی فقیره که برش معرفی کردیم میره هم براتون نشون میده که دیگه قسمت بای دیفالت از طرف خود سافیر براتون ایره هم براتون با دو مرکبه براتون تبدیل میکنه، هم مرکبه عمودی هم مرکبه افقی. یا براتون یعنی این شکل تا تو شکلی که عمود بالای لوکال اکسس باشه عین ما. اگر شما خواسته باشین پس به اون شکل براتون شما بهتره که شما در دیسپلی بین شو الیمنت لود اساین فریم بین، در فریم میشه که اینجا باش بگین که فریم لوکال همون لودینگ براتون به اون اساس براتون شما بهتره. یک قسمت میشه که اپلای بگین اوکی، پس براتون به شکل اون شکلی که اول نظر به سوالی که شما داشتین اون رو براتون به اون شکل نشون میده. اگر شما خواسته باشین که به اون شکل شما هم میتونید که به اون شکل رو هم ببینید. اگر شما خواسته باشین که در جوینت که خوی فکر اساین کردن رو ببینید، شما میتونید که دیسپلی بین دیسپلی شلو اساین در جوینت بین در جوینت باش میگین که دید انتخاب میگین، کرنت دیسپلی سیستم انتخاب میگین، اپلای میگین، یه براتون نشون میده. و اگر خواسته باشین که و اگر شما پوینت لود به حساب پوینت لود در جوینت لود نه وزن نمیکنه و در ختم میله پایه یا در ختم میله گودر اگر وزن میکنه با شما میتونستیم که از یک قسمت دیسپلی بین شروع الیمنت اساین بین فریم بگین باتون بار منتشره و قوی افقی که براتون بود و براتون همزمان شد، چون این بعد در میله و ذکر اون در جوینت همزمان رو براتون نشون نمیده. به این ترتیب وقتی که شما اگر اساین انالایز کنید بود براتون به شکل دستجایی براتون جا برداشتی براتون نشان میده. به این اساس ما مستوی سیستم ما انتخاب میکنیم، انالایز میگیم، انالیز آپشن میگیم، اگزیکیوت انتخاب میکنیم اوکی. بعدا برش میگیم که انالایز مدل الایو میگیریم. وقتی که مدل الایو بگیریم گرفتیم بک‌گراند ثبت میکنیم، فرض مثال irregular shape frame analysis انتخاب میکنیم. یعنی که وقتی که انتخاب کنید بعد برش میگیم سیف. این شکل تغییر محل ازی است که با این اساس شما میتونید که عکس العمل شکل کار داشته باشین در جوین مین. اگر دیاگرام های قوی داخلی را ضرورت داشته باشین شما میتونید که فریم که ولتندن بین یک قسمت میشه که اکسل فورس بگیرین فیل دیاگرام یا شو ولی ضرورتش این نظر به خاص شماست مطمئن شده باتون شما. اگر خوبی از زیر با سیستم شرقی کار دارین ایره یوزر دیفاین میگیرید باش یک ذریب انتخاب بکنید، ایره باش میگین که اپلای. و اگر شما خواستین سیستم غریب باتون شما اتوماتیک انتخاب میکنید بعد میگین که اپلای.
به سیستم غربی. و بین زمان اگر شما خواسته باشید که مومنت براتون نشون بده، مومنت رو انتخاب میکنید، اپلای و اوت. این شکل دیاگرام مومنت شماست. اگر خواسته باشید که ولیو رو براتون نشون بده، میشه که در یک قسمت بیاین فریم تیبل تندن بگین که برای شو ولیوز اپلای بکنید، اوکی. بین ترتیب براتون دیاگرام مومنت دیگه هم براتون شما. اگر خواسته باشین که در نقطه مشخص مومنت مطالعه کنید، شما میتونید که یک لفت کلیک کنید، یک رایت کلیک کنید، در هر نقطه‌ای که خواسته باشید شما میتونید که بار یا قوه زیره یا مومنت یا دفلکشن شما مطالعه کنید که با چه از دفلکشن ایجاد شده. و با این شکل شما میتونید که سیستم‌هایتون که سیستم‌های چوکات‌های نمایش باشه، به این شکل شما میتونید تحلیل کنید.